به نام خالق هستی، راهنمایی‌های پدر پولدار برای ثروتمند شدن، فصل دوم. از شما همراهان عزیزم می‌خواهم کتابی را که می‌خواهید با صدای من خوانده شود برای من کامنت کنید و لطفاً بگویید از کدام یکی از این کتاب‌ها درس بیشتری را آموخته اید. بهای اشتباه کردن چیست؟ پدر ثروتمند میگوید من هرگز از طرف بانک برای صورت حسابهایم مورد سوال قرار واقع نشدم. در 15 سالگی در درس زبان انگلیسی مردود شدم. نمی توانستم به خوبی بنویسم یا به عبارتی معلم زبان ما آنچه من می نوشتم را چندان دوست نداشت. روحانی من هم بسیار وحشتناک بود و این به معنای گذراندن سال دوم دبیرستان در سال بعد بود. ناراحتی های عاطفی و اضطراب و درماندگی به سراغم آمدند، اما از همه اینکه پدرم سرپرست آموزش هوایی و مسئول 40 مدرسه در آنجا بود. وقتی خبر مردود شدن من پخش شد، این مطلب که پسر رئیس آموزش از لحاظ علمی مردود شده است باعث نیشخند همگان شده بود. دوم اینکه شکست من به معنای همکلاس شدن با خواهر کوچکترم بود. به عبارتی او رو به پیشرفت بود و من به جای پیشرفت پسرفت می کردم. سوم اینکه نمی توانستم کارت شرکت در تیم فوتبال دانشگاه را دریافت کنم که ورزش مورد علاقه‌ام بود و جانم را هم برایش می دادم. روزی که کارنامه ام را گرفتم و نمره درس انگلیسی خود را که F بود دیدم، به پشت ساختمان آزمایشگاه شیمی رفتم تا تنها باشم. در حالی که زانویم را در بغل گرفتم، روی سنگ سرد و پشت به دیوار چوبی ساختمان نشستم و شروع به گریه کردم. من ماها بود که از نمره اف خودم مطلع بودم، اما مشاهده آن در کارنامه تحصیلی بدجوری مرا در معرض احساسات ناگهانی و کنترل ناپذیر قرار داده بود. حدود 1 ساعتی همانجا نشستم. خبر خوبی که شنیدم این بود: مایک دوست صمیمی من و پسر پدر ثروتمند هم در این درس نمره‌ای همانند من گرفته بود. البته خبر خوب نه از آن جهت که او هم رد شده بود، بلکه از این جهت که حداقل من در غم و اندوه هم تنها نبودم و همراه خوبی داشتم. همچنان که او می‌خواست با دوچرخه از حیاط دبیرستان به سمت خانه برود، برایش دست تکان دادم، ولی او فقط سری تکان داد و به راهش ادامه داد. آن شب پس از خوابیدن خواهر و برادرم به مادر و پدرم گفتم که در درس انگلیسی مردود شدم و سال دوم دبیرستان را باید دوباره بگذرانم. در آن زمان بر اساس سیاست نظام آموزشی اگر دانش آموزی در درس انگلیسی یا تعلیمات اجتماعی مردود میشد، باید آن سال را دوباره میگذراند. پدرم هم که مسئول اجرای این نظام آموزشی بود به خوبی با این قانون آشنایی داشت. آنها انتظار چنین خبری را داشتند، ولی باز هم تایید شکست من واقعیتی دشوار به نظر می رسید. پدرم آرام نشسته بود و سرش را تکان می داد. چهرهش بیروح بود. از طرفی مادرم هم وضع بهتری نداشت. من می توانستم احساساتش را از صورتش تشخیص بدهم. احساس غم در چهرهش کم کم به عصبانیت مبدل می شد. مادرم رو به پدرم کرد و پرسید حالا چه اتفاقی می افتد؟ آیا او را بر می گردانند؟ پاسخ پدرم فقط این جمله بود: این روال کار است. اما قبل از هر تصمیمی من باید مسئله را بررسی کنم. در طول چند روز بعد پدر بیچاره‌ام موضوع را بررسی کرد و متوجه شد که معلم از بین 32 نفر دانش آموز 15 نفر را مردود اعلام کرده است. 8 نفر نمره D و 1 نفر A و 4 نفر B و بقیه کلاس هم J گرفته بودند.
با وجود تعداد بالایی از مردودی، پدرم نه به عنوان یک پدر بلکه به عنوان بازرس وارد عمل شد. اولین اقدامش این بود که از مدیر خواست بررسی و تحقیق رسمی را آغاز کند. تحقیقات با مصاحبه دانش آموزان کلاس آغاز شد. پایان تحقیقات هم این گونه بود که معلم به مدرسه دیگری منتقل شد و برای دانش آموزانی که تمایل داشتند نمرهشان را بهبود ببخشند دوره کلاس تقویتی تابستان را برگزار کردند. من توانستم با گذراندن کلاس تقویتی 3 هفته‌ای نمره زبانم را به دی برسانم و سال بعد هم کلاس 11 را همراه با سایر همکلاسی هایم ادامه بدهم. پدرم دریافت که هم معلم و هم دانش آموزان در این زمینه در ضمن اینکه حق به جانب بودند، اشتباهاتی هم داشتند. آنچه پدرم را آشفته می کرد این بود که بیشتر دانش آموزان مردود شده از جمله بهترین ها بودند و بیشتر ما هم در مسیر ورود به کالج بودیم. بنابراین به جای بی تفاوتی به خانه آمد و رو به من کرد و گفت این شکست علمی را به عنوان مهمترین درس زندگیت در نظر بگیر. می توانی از آن چیزهای زیادی بیاموزی و اندکی عبرت بگیری. می توانی عصبانی شوی و معلم را سرزنش کنی و از او دلخور باشی. البته می توانی از این درس تجربه خوبی به دست بیاوری و با نگاهی به رفتار خودت بتوانی به شناخت بهتری از خودت دست پیدا کنی. فکر نمی کنم گرفتن چنین نمره‌های پایینی را بتوان فقط به معلم نسبت داد، اما مطمئن هستم که تو و دوستانت نیاز دارید دانش آموزان بهتری باشید و امیدوار هم هستم معلم و هم دانش آموز درس و تجربه خوبی از این نمرات به دست آورند. باید اعتراف کنم من دلخور بودم و معلم را دوست نداشتم و از آن پس هم از مدرسه متنفر شده بودم. هرگز دوست نداشتم به خواندن موضوعهایی بپردازم که مورد علاقه هم نبودند. اگرچه ضربه عاطفی عمیقی خورده بودم، کمی همت به خرج دادم، رفتارم تغییر یافت، عادات مطالعاتیم بهبود پیدا کرد و از دبیرستان فارغ التحصیل شدم. من یکی از 2 دانش آموزی بودم که به آکادمی علوم بازرگانی دریایی معرفی و در سال 1969 با درجه لیسانس از آنجا فارغ التحصیل شدم. آنجا بود که من به ترس از نوشتن فائق آمدم و لذت این مهارت را دریافتم. البته اکنون هنوز به عنوان فردی حرفه‌ای از شیوه‌های این فن آگاهی ندارم. در اینجا باید از دکتر نورتون که دبیر انگلیسی من بود تشکر کنم. او در طول 2 سال آموزش در آن آکادمی فقدان اعتماد به نفس، ترس‌های گذشته و دلخوری‌هایم را از بین برد. اگر کمک‌های دکتر نورتون و شرون لیچر که شریک و همکار من است نبود، بیشک امروز از بهترین نویسندگان نیویورک تایمز یا وال استریت جورنال به حساب نمی آمدم. مهمترین مطلب این است که به نصیحت پدرم گوش کردم و از موقعیتی بد و نامناسب بهترین بهره را بردم. وقتی به گذشته نگاه می کنم متوجه می شوم که رد شدن در درس انگلیسی و کلاس 10 موهبتی بزرگ در ایجاد تحول درونی من به حساب می آید. این حادثه باعث شد که من کمی به خودم بیایم و در رفتارم تغییراتی ایجاد و آن را اصلاح کنم. به عبارت دیگر، اگر در کلاس 10 آن اصلاحات را انجام نداده بودم، در کالج با شکست مواجه می شدم. اظهارات پدر ثروتمند. نمره F دوستم در درس انگلیسی از همان معلم پدر ثروتمندش را هم آشفته کرده بود. البته او از دخالت پدرم و برگزاری کلاس جبرانی تابستانی خوشحال شده بود، اما از این تجربه استفاده کرد تا درس خوبی به من و مایک بدهد.
من گفتم زندگی ما دگرگون شد. مایک ادامه داد چه فایده؟ ما هرگز به خاطر این حرکت معلم انگلیسی پیشرفت نخواهیم کرد. مهمتر از همه این که باید تابستانمان را هم در این کلاس صرف کنیم. من و مایک پس از رد شدن در امتحان حرفای زیادی زدیم. ما فکر می کردیم آینده ما و یا حداقل یکی از تابستانهای ما برباد رفته است. ما می توانستیم بچه زرنگ ها را ببینیم که پیشرفت می کردند و ما را جا می گذاشتند. بسیاری از همکلاسی های ما از کنارمان می گذشتند و پوزخند می زدند. بعضی ها هم ما را بازنده خطاب می کردند. گاهی هم پشت سرمان می گفتند اگر نمره خوب نگیری نمی توانی وارد دانشگاه های خوب بشوی. یا اگر فکر می کنی درس انگلیسی دبیرستان دشوار است، بهتر است در انتظار ورود به دانشگاه بمانی. ما سعی کردیم حرفهای ناراحت کننده و رایج بین بچه ها را تحمل و به شوخی برگزار کنیم، اما با همه این تفاسیر وقتی خوب بنگریم هنوز هم از یادآوری این سخنان ناراحت می شویم. در واقع ما احساس شکست می کردیم و فکر درجا زدن عذابمان می داد. روزی بعد از کلاس تابستانی من و مایک در اداره پدر ثروتمند نشسته بودیم و درباره صحبت‌های همکلاسی‌ها و چگونگی احساساتمان سخن می‌گفتیم. پدر ثروتمند با شنیدن صحبت‌هایمان در مقابل ما نشست و مستقیم در چشم‌هایمان نگاه کرد و گفت: من از دست گله و شکایت‌های شما خسته شدم از اینکه هر دوی شما مثل قربانی‌ها فکر می‌کنید و احساس یک بازنده را دارید نیز به سطوح آمدم. و در حالی که به ما خیره شده بود گفت دیگر بس است. چرا شما احساس شکست می‌کنید؟ اگر شکست خورده اید که به معنای شکست دائم نیست. فقط بیایید و تعداد شکست‌های مرا نظاره کنید. بیایید دست از تأسف خوردن برای خودتان بردارید و بیش از اینکه بازیچه دوستانتان نشوید. من با لحن اعتراض‌آمیز گفتم ولی ما نمره‌های بدی گرفتیم که برای همیشه با ماست. چگونه با وجود این نمره‌ها نمی‌توانیم وارد دانشگاه خوبی شویم؟ او پاسخ داد: ببینید، اگر اجازه دهید یک نمره بد زندگی شما را خراب کند، در آینده هیچ جایی ندارید. اگر یک نمره بد باعث سقوط شما شود، در زندگی واقعی ضربات سختری خواهید خورد. زندگی واقعی بسیار دشوارتر و بی‌رحم‌تر از درس انگلیسی مدرسه است. اگر معلم درس انگلیسی خود را برای این نمره سرزنش کنید، با ورود به زندگی و دنیای واقعی هم همین احساسات در انتظار شماست. دنیای خارج از مدرسه پر از افرادی است که بسیاری خشن‌تر و سرزنش کننده تر از دبیر انگلیسی شما هستند. بنابراین تکرار می کنم که اگر با یک نمره بد و با یک معلم انگلیسی آینده خود را خراب کنید، پس در آینده جایی نخواهید داشت. مایک گفت پس تکلیف ما با بچه هایی که ما را مورد آزار و تمسخر قرار می دهند چیست؟ پدر در حالی که می خندید گفت بس هست دیگر. رابرت، ببین چقدر مردم تا کنون و بارها مرا مورد انتقاد خود قرار دادند. تا به حال چند بار اسم هر دوی ما در اخبار آمده است. تا به حال چند بار پدرت را تاجری حریص قلمداد کردند و چهره عمومی معذورانه‌ای از من ساختند. اگر شما دوتا بگذارید چند تا بچه با چهره‌های پر از لک و جوش موفق به شکست شما شوند، پس بدانید که به راستی بازنده هستید. یکی از تفاوت‌های بین فرد موفق و فرد عادی این است که هر یک تا چه میزان تحمل پذیرش انتقاد را دارد. فرد عادی قدرت پذیرش انتقاد را ندارد و به همین دلیل سراسر زندگیش هم فرد عادی باقی میماند و هیچگاه هم رهبر یا سردسته نخواهد شد. مردم عادی در این ترس به سر میبرند که دیگران در موردشان چه میگویند یا میاندیشند
دارند. بنابراین عمر آنها در اندیشه ترس از انتقاد دیگران در کنار آنها سپری می شود. زندگی در ترس از اینکه دیگری چه می گوید و چه می اندیشد. مردم همیشه سعی در انتقاد از دیگران دارند. من از پدرت انتقاد می کنم و او هم از من انتقاد می کند. با این همه برای یکدیگر احترام قائل هستیم. پدر ثروتمند با لبخندی ادامه داد: اما اگر مردم از شما انتقاد می کنند، حداقل به این معناست که به شما توجه می کنند. نگران موقعیتی باشید که کسی از شما انتقاد نکند. شما به آنها موضوعی برای صحبت کردن داده اید و برای از بین بردن لحظات یک نواخت زندگیشان تنوعی ایجاد کرده اید. اگر بیاموزید با انتقاد از خودتان چگونه برخورد کنید، نکته شایان توجه و ارزشمندی آموخته اید. پدر ثروتمند با خنده گفت: 33% از مردم صرف نظر از آنچه انجام می‌دهند شما را دوست دارند. 33% از مردم هم چه شما خوب باشید و چه بد از شما بدشان می‌آید و 33% از مردم هم که اهمیتی به شما نمی‌دهند. حالا کار شما در زندگی این است که آن 33% که شما را دوست ندارند کنار بگذارید و سعی کنید 33% را که اهمیت نمی‌دهند با 33% که دوستانتان دارند همراه کنید. بدترین چیز این است که به هیچ وجه مورد انتقاد قرار نگیرید. در حالی که سعی می کردم بدون اینکه مورد طعنه پدر ثروتمند قرار بگیرم مطلب را درک کنم، پرسیدم: پس زندگی را با ترس از مورد انتقاد قرار گرفتن سپری کنیم؟ پدر ثروتمند فکر کرد شوخی می کنم، ولی شوخی در کار نبود و جدی سوال کردم. او سرش را تکان داد و با جدیت بیشتری گفت: آنچه مطرح است ترس‌های ما از آدم هاست. ترس از خدشه‌دار شدن وجهه اجتماعی است و اینکه فرد متفاوت از دیگران و خارج از جمع باشد. به همین دلیل هم صحبت در میان جمع از جمله ترس‌هایی است که از ترس از مرگ هم شدیدتر است. مایک سوال کرد: بنابراین مردم به جماعت می پیوندند و در سایه جمع پنهان می شوند چون از انتقاد می ترسند؟ بله، و درست به همین دلیل هم هست که عده کمی به ثروت‌های زیاد دست پیدا می کنند. پدر ثروتمند گفت: بیشتر افراد با جماعت احساس امنیت بیشتری می کنند و از انتقاد و متفاوت بودن می ترسند. بیشتر مردم راحتند تا معمولی زندگی کنند و در جمع پنهان شوند و همانند جمع زندگی کنند و روزگار بگذرانند. مایک گفت: یعنی مردود شدن در درس انگلیسی در طولانی مدت برای ما مفید هم بوده است. پدر ثروتمند پاسخ داد: می توانید تعبیر خوب یا بد از این قضیه داشته باشید. من هم با کمی ناله افزودم: نمره های من چطور؟ این نمره ها و اثر آن تا پایان عمر با ما باقی خواهد ماند. او سرش را تکان داد و با جدیت شروع به صحبت کرد: رابرت، میخواهم راز بزرگی را با تو در میان بگذارم. بعد مکسی کرد تا مطمئن شود که من به طور مستقیم و بدون انحراف از بحث به صحبتهای او گوش میدهم. سپس گفت: مسئول امور بانکی من هرگز از من کارنامه تحصیلیم را نخواسته است. این سخن او مرا تکان داد و از این اندیشه که فکر می کردم تمام عمرم به خاطر آن نمره بد از بین رفته است بیرون آورد. من که متوجه منظورش نشده بودم با دودلی پرسیدم: منظورتان چیست؟ او در حالی که با جدیت روی صندلی می نشست گفت: گوش می کنی؟ و البته می دانست که گوشم با اوست. فقط می خواست اظهاراتش در من نفوذ کند چون دست روی طرز تفکر یک خانواده فرهنگی گذاشته است. من به آرامی تکرار کردم: بانکدار شما هرگز کارنامه تان را درخواست نکرده است. یعنی شما میگویید نمره به هیچ وجه مهم نیست؟ پدر پولدار پرسید: من چنین چیزی گفتم؟ آیا گفتم نمره ها اهمیت ندارند؟ من با کمی دلهره پاسخ دادم: خیر، چنین چیزی نگفتید. پس منظورم چه بود؟ من که تا
حالا می توانستم تکرار کنم. گفتم شما گفتید بانکدارتان هرگز کارنامه شما را نخواسته است، اما در خانواده ما کارنامه و نمره های خوب جزء ضروریات به شمار می آیند. پدر پولدار این گونه شروع کرد و ادامه داد: وقتی برای کار به بانکدار مراجعه می کنم، او نمی گوید کارنامه‌ات را نشان بده. می گوید و بدون اینکه منتظر پاسخ بماند ادامه داد: آیا بانکدار می پرسد که شما دانش آموز ممتازی بوده اید؟ آیا کارنامه‌ام را می خواهد تا بگوید با وجود نمره خوب پس $1,000,000 به تو وام می دهم؟ صحبت از چنین مسائلی به هیچ وجه به میان نمی آید. مایک گفت: فکر نمی کنم، حداقل زمانی که من در بانک همراه شما بودم چنین خواسته ای نداشته است که بر اساس متوسط نمره ها به شما وام بدهند. پدر پولدار پرسید: پس از من چه می خواهند؟ مایک به آرامی پاسخ داد: او از شما گزارش مالیتان را می خواهد. به عبارتی گزارش سود و زیان و ترازنامه را می خواهد. پدر افزود: بانکدارها همیشه به دنبال گزارش های مالی هستند. البته از همین هم می خواهند. حالا فکر می کنی چرا از فقیر و ثروتمند، با سواد و بی سواد ابتدا یک گزارش مالی می خواهند تا پول قرض دهند؟ من و مایک به آرامی در سکوت سرمان را تکان دادیم و مایک گفت: من هرگز درباره این قضیه فکر نکردم. چرا شما به ما نمیگویید؟ پدر پولدار با صدایی محکم و آرام پاسخ داد: چون گزارش مالی شما همان کارنامه شما هنگام مدرسه است. مشکل اینجاست که بسیاری مدرسه را تمام می‌کنند و هنوز نمی‌دانند گزارش مالی یعنی چه. من با لحنی باور نکردنی گفتم: بنابراین گزارش مالی من همان کارنامه است که پایان سال گرفتم. پدر پولدار سرش را تکان داد و گفت: بله، یکی از گزارش‌ها و در عین حال مهمترین آنهاست. گزارش کنترل سلامتی سالانه، قد و وزن، فشار خون و رضایت و سلامت عاطفی شما در ازدواج نیز یکی از این گزارش هاست. یعنی شما می‌خواهید بگویید که شاید کسی که در کارنامه‌اش همیشه بالاترین نمره را داشته است، در گزارش مالی زندگیش در حد متوسط یا مردود باشد. پدر او تایید کرد: این مسئله ممکن است همیشه اتفاق بیفتد، چون فردی که در مدرسه نمره‌های خوبی داشته است شاید در زندگی نمره پایین تا متوسط را به خود اختصاص دهد. ارزش نمره ها در مدرسه، ارزش گزارش های مالی در زندگی. نمره مردودی من در 15 سالگی تجربه بسیار ارزشمند به شمار می آید، چون متوجه شدم که برخورد خوبی در خصوص مطالعات درسی خود نداشتم. من برای اصلاح اشتباهاتم بیدار شده بودم. من در آن سن دریافتم در حالی که نمره‌های مدرسه مهمند، گزارش‌های مالی در زندگی پس از دبیرستان هم مؤثرند. پدر پولدار به من گفت: در مدرسه دانش آموزان در پایان هر ترم نمره خود را می‌گیرند و اگر دانش آموزی با مشکل مواجه باشد و سعی در اصلاح آن داشته باشد و بخواهد، فرصت کافی برای جبران آن دارد. اما در زندگی واقعی بسیاری از افراد هرگز گزارش مالی دریافت نمی کنند و زمانی متوجه اشتباهات خود می شوند که خیلی دیر شده است. بسیاری از بزرگترها گزارش مالی دریافت نمی کنند، بنابراین نمی توانند اصلاحات ضروری را برای یک زندگی مالی امن و مناسب به انجام برسانند. شاید بعضی افراد شغل پردرآمد، خانه بزرگ و ماشین زیبا داشته باشند و در محیط کار خوب عمل کنند، ولی قادر نباشند در منزل مسائل مالی را اجرا کنند و چه بسا وقتی متوجه می شوند از لحاظ مالی شکست خوردند که خیلی دیر شده و پیر شدند. این در واقع بهایی است که با نداشتن گزارش مالی حداقل هر 6 ماه یک بار می پردازند. از اشتباهات خود بیاموزید.
مردود شدن ما پسران در مدرسه مورد رضایت هیچ یک از پدرانمان نبود، اما با این حال آنها ما را به شکست تهدید نکردند، بلکه تشویقمان کردند تا از اشتباهاتمان درس بگیریم. پدرم هم مثل معلم مدرسه معتقد است که شکست خوردن یک فعل است، نه یک اسم. متاسفانه بیشتر افراد فکر می‌کنند وقتی شکست می‌خورند آن را به یک اسم به نام شکست تبدیل و به خود الصاق می‌کنند. اگر مردم می توانستند بیاموزند که از اشتباهاتشان درس بگیرند، درست مثل پسر بچه‌ای که با افتادن از دوچرخه سواری را یاد می‌گیرد، همه کارهای دنیا درست می‌شد. اگر افراد تحت تاثیر کسانی قرار می‌گیرند که همیشه از اشتباه اجتناب می‌کنند، حال یا دروغ می‌گویند یا دیگران را سرزنش می‌کنند، اولین نکته آموزش را که باید از اشتباهات خود درس بگیرند از دست می‌دهند. اگر من 15 سالگی را که مردود شدم تجربه نمی کردم، هرگز نمی توانستم از دانشگاه فارغ التحصیل شوم و حتی یاد نمی گرفتم که کارنامه تحصیلی من پس از مدرسه همان عملکرد مالیم حساب می شود. آن اشتباه 15 سالگی در طولانی مدت گرانقدر بود. دلیل اینکه افراد کمی به ثروتمند شدن و رفاه طلبی دست می‌یابند هم این است که به اندازه کافی اشتباه نمی کنند و به اندازه کافی از اشتباهاتشان درس نمی گیرند. اگر بخواهیم از اشتباهاتمان بیاموزیم، اشتباهات ما قیمت بسیار بالایی خواهند داشت. کسانی که اشتباه می کنند و از این اشتباهات هم درس نمی گیرند، عادت دارند بگویند تقصیر از من نبوده است. این گونه افراد کسانی هستند که بزرگترین هدیه زندگی را که همانا اشتباه کردن است از دست دادند. زندانهای ما پر از افرادی است که دائم به خود میگویند من بیگناه هستم و تقصیری متوجه من نیست. خیابانهای اطراف ما مملو از آدمهایی است که زندگی بر وفق مرادشان نیست، چون آنها با خود چیزهایی را تکرار کردند که در خانه و مدرسه یاد گرفتند. موقع بازی مواظب باش، اشتباه نکنی. اشتباه بد است. کسانی که اشتباه می‌کنند شکست می‌خورند. وقتی با بسیاری از افراد روبرو می‌شوم، به آنها می‌گویم اگر می‌بینید امروز روبروی شما ایستادم، علتش این است که من نسبت به شما اشتباهات زیادتری مرتکب شدم و پولهای بسیاری هم از دست دادم. به عبارت دیگر، بهای ثروتمند شدن من تمایل خودم در اشتباه کردن و پذیرش اشتباهات بدون سرزنش کردن و یادگیری از این اشتباهات بوده است. کسانی که در زندگیشان موفق نیستند به این دلیل است که زیاد اشتباه نکردند یا با اشتباه کردن چیزی به تجربهشان اضافه نشده است. بنابراین هر روز صبح از خواب برمیخیزند و اشتباهات روزهای قبل را تکرار میکنند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.